دقت کردید به یه سری از آدم‌های دور و اطرافتون که انگار دنیا و کائنات بر اساس خواست اونها میچرخه و همه چیز باب میلشون پیش میره؟ انگار که یه ابزار کنترل دنیا رو دارن. حتما پیش اومده که بگی طرف چقدر خوششانسه. بذار یکم عمیق‌تر به این آدمای موفق نگاه کنیم. ناگفته نمونه که موفقیت میتونه به هر شکلی باشه. میتونه یه بیزینس موفق، حساب بانکی، ماشین و ملک و اموال، شغل خوب، رابطه، خانواده، استایل، اندام، سلامت روح و روان، زندگی متفاوت و هر چیز دیگه ای باشه. خب حالا چند تا سوال ازت میپرسم. چی میشه که دنیا جلوی اینها کم میاره؟ آیا بهش فکر کردید؟ چی میشه که دست روی هر کاری میذارن به نحو احسن انجامش میدن؟ چی میشه که حتی پارتنرهایی که دوستشون داریم هم در نهایت جذب این آدم ها میشن؟ یا به عبارتی همیشه اونها هستن که برنده‌اند؟ درود بر شما. من پرویز پورمجید هستم و خیلی خوشحالم که با یک گفتگوی فکرنامه در خدمت شما هستم. امیدوارم که بعد از دیدن این ویدیو نقشه اصلی راه دستتون بیاد. واقعیت اینه که اونطور که دیگران در مورد این افراد موفق فکر میکنن نیست. اینا در اصل آدمای عملگرایی هستن. وقتی دیگران دارن وقتشون رو با توضیح دادن بیخودی، معذرت خواهی، تردید، التماس، مظلوم نمایی، حق به جانب گرفتن و دنیا رو مقصر دونستن هدر میدن، اونا فقط سکوت میکنن و عمل میکنن. هیچ کسی نمیتونه مانعی ایجاد کنه واسه شون، چون قدرت مال قوی ترین آدم نیست. مال اونیه که تکون نمیخوره و خونسرده. اونی که میتونه محکم سر جاش وایسه وقتی بقیه دارن واسه یکم تایید شدن دست و پا میزنن. طبق مکتب ماکیاولی، کائنات به آدمای فقط خوب پاداش نمیده. به آدمای قاطع و محکم پاداش میده. دنیا در اختیار کسیه که ذره‌ای شک نداره. بیشتر آدما برای رسیدن به اهدافشون اصولاً میگن یعنی میشه، اگه بشه چی میشه. اما آدم موفق فقط میگه به دستش میارم، چطوری زودتر به دستش بیارم. این یه ویدیوی انگیزشی نیست، این یه راهنمای تسلط بر خودته تا به آدم موفق تبدیل بشی. قوانین مهم ماکیاولی برای کسایی هست که نمیخوان تماشاچی زندگی باشن، چون توی این دنیا یا تو تعیین میکنی مسیرت رو یا دیگران واسط مسیر میکشن. وقتی واقعیت دنیا رو متوجه میشی دیگه منتظر نمیمونی تا از کسی اجازه بگیری برای بردن. با قوانین مشخص میری جلو و تو هم جزء برنده ها میشی. مردم تا وقتی خوب بودن و حقیقت رو دوست دارن که مجبورشون نکنه تغییر کنن. صداقت رو دوست دارن تا وقتی که اون صداقت دیوارهایی که برای پنهان کردن ضعفاشون کشیدن رو خراب نکنه. ولی ماکیاولی اون خشونت پنهان دیدن واقعیت‌های زندگی رو همون جوری که هست رو فهمیده بود. اون میگفت آدم‌ها اونقدر ساده‌اند و اونقدر دنبال نیازهای سطحی کوتاه مدتشون هستن که اگر هر کسی بخواد گول بزنه همیشه یکی هست که گول بخوره و با کمال میل هم گول میخوره. این دیدگاه ماکیاولی بدبینی نیست. این داره کالبد شکافی ذات آدمیزاد رو میگه. آدما دروغ شیرین رو به حقیقت تلخ ترجیح میدن. اونایی که این آرامش شیرین دروغی رو رد میکنن و انتخاب میکنن ببینن تبدیل به یه چیز دیگه میشن، بله اونا خطرناک میشن و دیگه نمیشه کنترلشون کرد. چرا؟ چون شفاف و واقعی نگاه میکنن. به خودت دقت کن. وقتی که هدف پشت انگیزه های آدم ها رو تشخیص بدی دیگه به نمایش های دروغیشون واکنش نشون نمیدی.
دیگه به این آدم‌ها که از دلسوزی و عذاب وجدان تو تغذیه میکنن غذا نمیدی. دیگه دنبال تایید گرفتن از کسایی نیستی که اصلا قرار نبود هیچ وقت تو رو تایید کنن. شاید یکم بیرحمانه به نظر بیاد، چون بهای سنگینی داره، مرگ توهماتت. میفهمی که وفاداری آدما به تو فقط تا وقتی ادامه داره که سود داشته باشی. میفهمی که اخلاقیات اگر دست یه آدم اشتباه بیفته تبدیل به یه سلاح میشه. میفهمی که قولهایی که بهت داده شده فقط و فقط یه مذاکره پنهان یک طرفه بوده. خوب دقت کنید. ما داریم در مورد ساختن یک ذهن قوی توی روابط بر پایه دیدگاه نیکولو ماکیاولی صحبت میکنیم. بیشتر آدما نمیتونن با واقعیت روبرو بشن. اونا در ظاهر عشق و مهر و محبت رو ترجیح میدن چون گرم و نرمه، اما در نهایت جذب قدرت میشن. قدرتی که توی سرما زندگی میکنه، جایی که هر تصمیمی بدون هیچ خطایی گرفته میشه. آدمای موفق اینو میدونن، شفافیت و قدرت زادگاه کنترله. وقتی نگاهت درست باشه میتونی دستکاری‌های بقیه روی خودت رو قبل از اینکه شروع بشن قطع کنی و این خودش برگ برنده محسوب میشه. دیگه جواب سوالایی که برای به دام انداختن طراحی شده رو نمیدی. تو شرایط ادامه رو تعریف و تعیین میکنی. آدمای با نفوذ واقعی رو ببین، زیاد حرف نمیزنن. اما وقتی حرف میزنن هر کلمه‌شون مثل یه دستور میشینه. چون که برای عواقب هر کلمه مثل یک شطرنج باز تحلیل کردن. اونا دقیقاً میدونن چی میخوان و از قبل میدونن قرار نیست چی رو تحمل کنن. واسه خودشون قانون دارن، اگر قوانین اونا رو نقض کنی فقط میرن و بحث نمیکنن. برای رسیدن به این سطح باید یک جراحی احساسی دردناک روی خودت انجام بدی. آدما و صداهای اضافی رو قطع کن. نظر آدمایی که خودشون هیچی نساختن رو قطع کن. قرار نیست همه چیز و همه کس رو ببینی. فقط روی اون چیزی که اهمیت داره تمرکز کن. کاری که یه شمشیر بزرگ با کلی زور بازو انجام میده رو یه خنجر کوچیک با قطع شاهرگ انجام خواهد داد. تمرکز کردن تو هم همینه. دقیق و اصولی هدایتش کن. قطعاً توی این مسیر خیلی ها رو باید بذاری کنار. چون بهت میگن سرد شدی، بی احساس شدی، حسابگر شدی، ولی منظورشون در اصل اینه که دیگه نمیتونن از ساده و خوب بودنت تغذیه کنن. دیگه قابل پیش بینی نیستی. و آدمای قابل پیش بینی همیشه تومه هستن. بابت این تغییراتت هیچ وقت عذرخواهی نکن. تو بیرحم نیستی، تو فقط دیگه بیدار شدی. بذار بقیه توی دلسوزی ها و عشق و گیجی بیپایانشون غرق بشن. تو راه خودت رو برو. جوری راهت رو از وسط این آشوب باز کن و برو، انگار که از روی یک نقشه راه که فقط خودت میبینی داری راهت رو میری. چون وقتی حقیقت رو به صورت واقعی ببینی و بیدار بشی دیگه راه برگشتی نیست و تو دیگه اون آدم سابق نمیشی. حالا یه آدم قدرتمند شدی که نابود شدنی نیست. توی همه زمینه‌ها قوی و نفوذناپذیر شده. این همون قدرتیه که ماکیاولی بهش احترام میذاشت. مثل آدمی شو که دورت یه حاله نور هست که اون حاله نور باعث میشه کسی نتونه بهت نفوذ کنه و بهت قدرت میده تا به همه دستور بدی که طبق نقشه راه تو پیش برن. بشین روبروی آینه و خودت رو برای خودت تعریف و بازنویسی کن. در ظاهر خودت باش، اما از درون کاملا تغییر کن. بیشتر آدما خود آینه هستن. نظر بقیه، حال و هوا و مد روز بقیه رو بازتاب میدن. خودشون رو تغییر میدن تا مثل بقیه باشن، تا توی محیط جا بشن با امید این که قبولشون کنن. ولی توی این پروسه خودشون رو گم میکنن و دنیا هم نابودشون میکنه. چون دنیا برای کسی که نمیدونه کیه احترامی قائل نیست. آدمای قدرتمند هویتشون رو مثل یه قلعه تعریف میکنن. اونا تصمیم میگیرن که کی باشن و چه اصولی رو رعایت کنن و بعد کاملا تبدیل به اون آدم میشن. پس دیگه زور نزن و سعی نکن که آدما رو قانع کنی که با ارزشی. دیگه دنبال تایید گرفتن از کسایی نباش که از شخصیت و هدف تو پایین‌ترن. وجودت و شخصیتت باید جوری باشه که نیاز به توضیح نداره.
اینجوریه که قدرت رو شخصی سازی میکنی. دیگه به توجه کسی نیاز نداری تا حس کنی واقعی هستی. دیگه به پارتنر یا همصحبتی نیاز نداری تا حس کامل بودن کنی. وقتی به این نقطه برسی غیر قابل پیش بینی میشی. چون دیگه کسی نمیتونه تهدیدت کنه به اینکه چیزی رو ازت میگیره. اونا دیگه نمیتونن چیزی رو ازت بگیرن که بهش وابسته نیستی. چون تو دیگه به هیچی وابسته نیستی. نمیتونن با تأییدی که دیگه دنبالش نیستی گولت بزنن و ازت سوء استفاده کنن. نیکولو ماکیاولی توی کتاب شهریار اون حاکم‌هایی رو تحسین میکرد که قدرتشون رو از ذهن خودشون میساختن، نه از خون و نژادشون. اون میگفت ظرفیت فردی برای شکل دادن به سرنوشت از طریق هوش و اراده. این فرق بین پادشاهی که توی قصر و توی طلا به دنیا اومده و اونی که تاج و تختش رو از هیچی ساخته، اولی قدرتش قرضیه، دومی خود قدرته. شخصی کردن قدرت یعنی تو مسئول هر پیروزی و هر زخمی هستی. دیگه مسئولیت اشتباه رو گردن بقیه نمیندازی. دیگه هی غر نمیزنی و کنترل رو دستت میگیری. چون تنها راه این که مالک قدرتمند زندگی خودت باشی همینه. آره، این کارا قطعاً تو رو یه آدم منزوی میکنه. قدرت واقعی همینه. چون وقتی که به تایید بقیه برای ارزشمند بودن وابسته نباشی، وارد یه نوع از آزادی میشی که بقیه رو میترسونه. بهت میگن خودخواه، مغرور، سرد، سنگ، ولی چیزی که واقعاً حس میکنن ترسه. چون استقلال تو اونا رو وابسته میکنه. این قضیه ربطی به سلطه‌جویی روی آدما نداره. چون دیگه مهم نیستن، ربط به حاکمیت برخورد دارن. یعنی تبدیل به آدمی بشی که به تاج و تخت و تایید دیگران احتیاج نداره. چون هر جا که اون باشه تخت پادشاهی همونجاست. تو دیگه دنبال قدرت نمیری. چون تو خود قدرت هستی. ماکیاولی میگفت اونی که به خودش مسلط بشه قطعاً به بقیه هم مسلط میشه. پس سعی نکن دنیا رو کنترل کنی. خودت رو به صورت کامل کنترل کن. اون وقت میبینی که دنیا چطور دور این جاذبه تو میچرخه. آدمای موفق متوقف نشدنی اینجوری ساخته میشن. چون قدرت چیزی نیست که دیگه دنبالش برن، چیزیه که هستن. یه نقطه‌ای تو اوج گرفتن هر آدم موفقی هست که دنیا دیگه نمیپرسه آیا موفق میشه یا نه، بلکه میپرسه کی موفق میشه. این لحظه‌ایه که پیروزی حتمی میشه. ماکیاولی میگه آدما بیشتر با چشمشون قضاوت میکنن. یعنی آدما دنبال حقیقت واقعی نمیرن، دنبال چیزی میرن که متوقف نشدنی به نظر بیاد. اگه بتونی کاری کنی که صعودت قطعی به نظر برسه، دنیا و آدما و کائنات شروع میکنه بهت کمک کردن تا بری بالا. یا از ترس، یا از تحسین، یا از تسلیم شدن. این حاله حتمی بودن شانسی ساخته نمیشه. با جنگ روانی با خودت، خویشتن‌داری و ثبات قدم ساخته میشه. بی سر و صدا و آروم پیشرفت میکنی، ولی استراتژیک نشونش میدی و عمل میکنی. فقط یه ذره از حرکتت رو نشون میدی که بگی رو به جلو هستی. فقط یه ذره اعتماد به نفست رو نشون میدی که شک کردن بهت احمقانه به نظر بیاد. وقتی آدم‌ها این محکم بودن و حتمی بودن تو رو باور کنن، شروع میکنن خودشون رو با جهت تو هماهنگ کردن. چون میترسن از تو جا بمونن و تو رو از دست بدن. باید توی این پیشرفت بی دردسر استاد بشی. حتی وقتی داری شکست میخوری. نشون ندی. جوری حرکت کن که انگار نتیجه راه تضمین شده، حتی وقتی که مطمئن نیستی. یه اطمینان آروم از خودت نشون بده. هیچ وقت عصبی به نظر نرس. چون به محض اینکه دیگران وحشت و ضعفت رو توی وجودت حس کنن، طلسم میشکنه. نیکولو ماکیاولی به این میگفت تئاتر قدرت. این فریبکاری نیست، استراتژیه. چون تو داری روایت رو شکل و جهت میدی قبل از اینکه بقیه برات بنویسنش. اگر جایی شک کردی، فقط توی خلوت خودت انجامش بده، نه جلوی بقیه. و هیچ وقت برای حتمی بودن خودت با کسی بحث نکن. نیازی نیست چیزی رو به کسی ثابت کنی. هر کسی که میخواد باشه. بذار حضورت، سرعتت و دقتت و شخصیتی که ساختی خودش حرف بزنه. هرچی بیشتر اصرار کنی کمتر باورت میکنن.
هرچی بیشتر شبیه سرنوشت رفتار کنی بیشتر به عنوان حقیقت قبولت میکنن. قطعی بودن غرور نیست. خونسردی در اوج عدم قطعیته. با تمرکز مداوم به دستش میاری. با ادامه دادن وقتی که دیگران جا میزنن. تو لازم نیست آدما و دنیا رو قانع کنی که قرار پیروز بشی. فقط باید کاری کنی که تصور نبردن تو واسهشون غیر ممکن بشه. از اینجا به بعد که یواش یواش دنیای اطرافت رفتار آدما شروع میکنه به تغییر کردن به سمت تو. حالا دیگه درها رو قبل از اینکه بزنی باز میشن. آدما شروع میکنن خودشون رو کوچیک کردن تا برای تو جا باز کنن. به این نقطه که برسی قدرتت میشه یه جاذبه. قدرتی که فقط از ذهن تو دستور میگیره. هیچ وقت قابل پیش بینی نباش، چون آدم ضعیف قابل پیش بینیه و عاشق ثباته. برای همین کنترل کردنشون آسونه. قابل پیش بینی بودن یه زندانه. اگه بقیه بتونن حرکت بعدی تو رو پیش بینی کنن، به راحتی میتونن جلوت رو بگیرن و بازیت بدن، چون میدونن قراره چطور واکنش نشون بدی. پس کنترل قدرت فقط این نیست که سخت و سفت باشی. اینه که غیر قابل خوندن و غیر قابل پیش بینی باشی. اگر قدرت داشته باشی، دشمنات همیشه مضطرب هستن. باعث میشه آدمو قبل از اینکه بخوان تو رو دور بزنن و باهات در بیفتن تردید کنن، چون نمیتونن تو رو پیش بینی کنن و همین مثل سپر دفاعی تو هست. اونا از تو میترسن چون نمیدونن قراره چی کار کنی. یادت باشه هیچ وقت احساسی عمل نکن. تمام حرکت‌های یهویی تو در دید دیگران در واقع عمدیه و هر غافلگیری نتیجه برنامه‌ریزی پشت پرده توئه که فقط خودت ازش خبر داری. تو یه جاهای آشوب روانی ایجاد میکنی، نه چون کنترلت رو از دست دادی، بلکه چون میخوای بقیه کنترلشون رو از دست بدن. تا تو کنترلشون کنی به این میگن جنگ روانی. فقط تعادل رو نگه دار و توی هیچ چیز زیاده روی نکن. اگر زیاده آشوب بپا کنی، ساختار خودت رو خراب میکنی. زیادی منظم باشی قابل پیش بینی و یه طعمه میشی. باید بین این دوتا رو در نوسان باشی. تو دنیا همه اشتباه میکنن، همه شکست میخورن، زمین میخورن، اما فقط تعداد کمی اون درس مهم پشت شکست رو میفهمن و خودشون رو تغییر میدن. ماکیاولی میگه شانس دمدمی مزاجه، ولی آدم عاقل و خردمند بلد جوری بزنتش که تسلیم بشه. یعنی نمیتونی جلوی بدشانسی رو بگیری، ولی میتونی خوششانسی رو مجبور کنی بهت خدمت کنه. این راز آدم‌هایی است که بعد از هر بار شکست دوباره پرقدرت بلند میشن و با روش جدید شروع میکنن. اونا وقتشون رو برای قصه خوردن تلف نمیکنن. اونا دلایل شکست رو یک بار کالبد کافی میکنن و تمام. درس‌های لازم رو ازش میگیرن تا دوباره این اشتباه رو نکنن و بعد همه چیز رو فراموش میکنن و به راهشون ادامه میدن. آروم، بدون احساسات، با دقت جراحی. یادت باشه شکست نقاط ضعف تو رو سریعتر از موفقیت بهت نشون میده. بهت نشون میده کجاها ساده‌لوح بودی، کجاها اشتباه بچگانه کردی، کجاها خودت رو لو دادی. بعد شکست میتونی هویت قربانی رو برداری یا هویت معمار. قربانی برای چیزی که از دست داده عزاداری میکنه، غصه میخوره و خودخوری میکنه. اما معمار بررسی میکنه که چطوری از دستش داده و چطور شد که شکست خورد و یک نقشه جدید طراحی میکنه که دیگه هیچ وقت این اتفاق نیفته. ققنوس اینطوری از خاکستر خودش دوباره بلند میشه. آدمای موفق در واقع هیچ وقت نمیبازن، چون هر بار شکست برای اونها یه درس جدیده تا نقشه راهشون رو دقیق تر بکشن. اونا خیانت رو تبدیل به اطلاعات میکنن، طرد شدن رو تبدیل به اصلاح شدن، درد رو تبدیل به دقت و هر تحقیری تبدیل به یه بذر قدرت میشه که در خفا کاشته شده. یادت باشه باید چیزی به نام انصاف رو از ذهنت پاک کنی. یعنی نباید انتظار داشته باشی دنیا با تو منصفانه برخورد کنه و به اندازه تلاشت و خوب بودنت بهت پاداش بده. خوب بودن دیگه باعث در امان بودن نیست، چون عدالتی در کار نیست. فقط برگ برنده تو نقشه و خردمندی هست که تو از اتفاقات و شکست‌ها بیرون میکشی. شکست درس‌هایی بهت میده که هیچ پیروزی نمیتونه بهت بده.
بعد از اون شروع میکنی به پیش بینی کردن خیانت به جای اینکه ازش زخم دوباره بخوری. دیگه زیر فشار خیانت له نمیشی، بلکه قبل از اتفاق افتادن خیانت متوجه شدی و نقشه راه رو میدونی. خطرناکترین نوع قدرت فیزیکی نیست، بلکه روانیه. زمانی که روانت قوی بشه همه چیز رو میتونی کنترل کنی. بیشتر آدما میخوان دوست داشتنی باشن، اما آدم قدرتمند میخواد مورد نیاز و احترام باشه. اگر نیاز و احترام به همراه ترس باشه، به همراهش عشق و دوست داشتن هم میاره. چون فقط دوست داشتنی بودنه که شکننده هست، اما مورد نیاز و احترام بودن بهت دوام میده. مجبورشون میکنه از موفقیت تو محافظت کنن و ترس از دست دادنت رو داشته باشن، حتی وقتی ازت بدشون میاد. خب حالا چطور وابستگی ایجاد کنیم؟ اول خودت رو مفید میکنی، نه با چاپلوسی بلکه با ارزش آفریدن. میشی اونی که نتیجه میده، اونی که مشکل رو حل میکنه. میشی اون ستون آروم توی هر سیستمی که هستی. حالا وقتی به قدرت تو تکیه کردن، یه ذره خودت رو عقب میکشی. کافیه که خلأ نبودنت رو حس کنن. این عقب نشینی مفید بودن رو تبدیل به احتیاط میکنه. این هنر توه. باید تعادل بین بودن و نبودن رو پیدا کنی. اگه زیادی زود عقب بکشی ازت جدا میشن. اگه زیادی بمونی بودنت براشون عادی میشه. قدرت واقعی توی زمانبندی درسته. اینکه دقیقاً بدونی چه زمانی غیب بشی تا نبودنت اهمیت تو رو بیشتر کنه. قدرت وقتی زیادی در دسترس باشه فاسد میشه. اگه همیشه در دسترس باشی میشه وظیفت. اگه همیشه جلوی چشم باشی و دیده بشی عادی میشی. پس به وقتش به صورت استراتژیک غیب شو. بذار دلشون برای صدات، برای راهنماییت، برای انرژیت، برای نگاهت، برای بوی عطرت، برای بودنت تنگ بشه. بذار همیشه یادشون بمونه که حضور تو تضمین شده نیست. بذار بدونن که هر لحظه ممکنه تو رو واسه همیشه از دست بدن. حالا وقتی برگردی دیگه متفاوت باهات برخورد میکنن. با احترام، با ترس. چون حالا میدونن زندگی بدون تو چه شکلیه. حالا میدونن خیلی زود دیر میشه و اونا بازنده این بازی میشن. نیکولو ماکیاولی میگفت همه چیزی که به نظر میای رو میبینن، اما کمتر کسی چیزی که واقعا هستی رو تجربه میکنه. قدرت خودت رو با 3 سلاح کنترل کن: اسرارآمیز بودن، ثبات، انعکاس قدرت. اسرارآمیز بودن باعث میشه بقیه دنبالت بیفتن تا ازت سر در بیارن. ثبات به قدرت افسانه‌ای تو وزن میده. انعکاس قدرت نشون میده تو توانا هستی، حتی وقتی مطمئن نیستی. اگه به اندازه کافی با استراتژی رفتار کنی، آدما دیگه ازت سوال نمیپرسن، بهت شک نمیکنن، بلکه باورت میکنن. فقط یادت باشه هیچ وقت آشفتگی درونت رو نباید علنی نشون بدی. نباید عصبانی و پریشون بشی. اشتباهاتت باید فقط توی خلوت خودت اتفاق بیفته. بازسازی درونیت باید بی سر و صدا باشه و بازگشتت باید با شکوه باشه. دنیا و آدما به نتایج احترام میذارن، نه به توضیحات. تو نباید با همه واقعی باشی. تو مجبوری استراتژیک باشی تا هم آدمهای مهم زندگیت رو حفظ کنی، هم شکست نخوری. چون شفافیت کامل با آدما نشان دهنده قدرت نیست، بلکه تسلیم شدنه. احساسات ساده ترین راه برای کنترل کردن یه آدمه. برای همین دنیا پر از آدمهایی هست که بلدن چطور تحریکت کنن. اونا فقط کافیه یه حس خوشایند بهت بدن. حسی که باعث بشه دوپامین توی خونت ترشح بشه. اما حواست باشه، به محض اینکه واکنش نشون بدی، دیگه شفافیت و کل بازی رو باختی. حالا میشه به هر سمتی هلت داد و تو دیگه رهبر این رابطه نیستی. یه استراتژیست با منطق زندگی میکنه. اونی که منطق رو میذاره کنار در واقع یه برده هست. برده این رابطه. از حالا به بعد دیگه خودت رو برای کسی که قرار نیست بفهمته توضیح نمیدی. دیگه وارد بازی کسی نمیشی که بازنده بازیش از قبل مشخص شده و این نقش رو انداخته روی تو. دیگه سعی نمی کنی آدمی رو که خودش رو یه بازنده میدونه نجات بدی، چون که تو نمیتونی اون رو نجات بدی، بلکه در نهایت اون تو رو هم یه بازنده میکنه.
آدم آروم همیشه بیشترین کنترل رو داره، چون خونسردی آدم احساساتی رو عصبانی میکنه. اولش اونا فکر میکنن این بی‌تفاوتیه، ولی در واقع این ارزیابیه. تو داری زمین بازی که وارد شدی رو مطالعه میکنی، در حالی که اونا دارن دستشون رو میکنن. دوباره تکرار میکنم، قدرت از حضور دائمی نمیاد، بلکه از مجموع حضور و غیبت‌های استراتژیک میاد. هرچی در دسترس و جلوی چشم باشی عادی‌تر میشی. صمیمیت بیش از حد آرامش میاره و وقتی آرامش بیاد اول احترام رو میکشه. آدمای قدرتمند اینو به صورت غریزی میفهمن. به وقتش پیداشون میشه و به وقتش غیب میشن. فاصله گرفتن بیمهری نیست، در واقع یه طراحی اصولیه. این خودش یه هنره که کاری کنی آدما برای نزدیک شدن بهت و حفظ تو تلاش کنن. باید توی فاصله گرفتن استاد بشی. کم حرفی تو از هزاران کلمه بلندتر میشه. نبودنت خودش شروع میکنه به حرف زدن. هرچی کمتر خودت رو توضیح بدی اونا بیشتر وسواس پیدا میکنن که بفهمنت. هرچی کمتر پیدات بشه بیشتر فکر میکنن که کجایی. و بهت تبریک میگم، توی مجموع همین فکرها توی ذهنشون رو تسخیر کردی. این خودش جاذبه روانیه، نیروی کمیابی، چیزی که کمیابه قطعاً با ارزش میشه، چیزی که همیشه هست دیده نمیشه. فاصله گرفتن ذهن خودت رو هم تقویت میکنه. وقتی از دور نگاه میکنی در واقع بازی رو از بالا میبینی. حالا میفهمی کی واقعیه، کی وقتی بهت نیاز داره هست و حقیقت رابطه واسط مشخص میشه. اگر درست این استراتژی فاصله گرفتن رو اجرا کنی شمشیرت کاملا تیز میشه. پس کمتر در دسترس باش. بذار آدما برای توجهت صبر کنن. بذار برای جواب دادنت لیاقت نشون بدن و تلاش کنن، چون کمیابی احترام میاره. خورشید هر شب غیب میشه و دقیقاً به خاطر همینه که دنیا منتظر برگشتنش میمونه و برگشتش رو جشن میگیرن. پس عقب بکش، نگاه کن، بذار منتظر بمونن و وقتی که تصمیم گرفتی برگردی کاری کن که هیچ وقت فراموش نکنه. اینجوریه که قدرت فقط دست بعضی از آدم هاست، نه همه. آروم بودن استراتژیک. ماکیاولی میگه هر پادشاهی که تاجش رو و سرزمینش رو از دست داد فقط گول یه توهم رو خورد، این که صعود تموم شده. ولی آدمای قدرتمند میدونن صعود هیچ وقت تموم نمیشه، چون قدرت یه دارایی نیست، یه موجود زنده است. باید بهش غذا بدی وگرنه از گرسنگی میمیره. تکامل آخرین سلاح قدرته. اینجوریه که از حسادت، از خیانت و از زمان جلو میزنی. آدمای قدرتمند هیچ وقت توی یه نسخه ساده از خودشون جا خوش نمیکنن. آدمای بازنده میگن من همینیم که هستم. فکر میکنن این جمله قراره ازشون محافظت کنه. فکر میکنن این هویت اوناست. اما آدمای قدرتمند این هویت رو خراب میکنن. این آخرین قانون آدمای قدرتمنده. هیچ وقت نرس. به حرکت ادامه بده. به یادگیری ادامه بده. بذار اونا دنبال سایت حرکت کنن، در حالی که تو داری بی سر و صدا خودت رو بازنویسی میکنی. بذار راجع به این که تو کی هستی بحث کنن، در حالی که تو داری اونی که قراره بشی رو میسازی. بذار از تکامل تو همیشه بترسن، چون ترس همون احترامه که قیافش رو عوض کرده. این یعنی قدرت، یعنی نه فقط یک بار بلکه برای همیشه پیروز شدن. قدرتمند شو و قدرتمند بمان. بهت تبریک میگم و خوشحالم از اینکه تا اینجای ویدیو رو با من همراه بودی. سعی کن این ویدیو رو باز هم تماشا کنی، چون هر بار نکات جدیدتری از توش در میاری. منتظر ویدیوهای بعدی باش. ما قدرتمندترین نوع خودمان را خواهیم ساخت. موفق باشید.